سلام دوستای عزیز، بازم خوش آمدید به یکی دیگر از ویدیوهای بخش مهندسی ما که عبارت از اوتوکد می باشد که در ویدیوهای قبلی ما و شما یک مقدار روی موضوعات پرداختیم که انشاءالله ادامه میتیم در قسمتی از اون. اما یادتان نره دوستا که کانال ما را سابسکرایب بکنید، لایک بکنید تا ما بتانیم ویدیوهای بیشتری را در خدمت شما قرار بدیم که هر لایک شما و هر سابسکرایب شما برای ما انرژی میده که ما بیشتر تلاش بکنم تا یک موضوعات مفیدی را برای شما ارائه بکنم. خب دوست عزیز، با ادامه درس‌های قبلی ما و شما اپلیکیشن مینو رو خواندیم که آپشن‌هایش معرفی کردیم که اپلیکیشن مینو چی میگن و ما از دستوراتی که در اپلیکیشن مینو وجود داره چی استفاده کرده میتونیم و چه قسم به درد ما میخورن. خب ما شما فعلا به معرفی چهره اوتوکد و همچنان تنظیمات اوتوکد هستیم که بعدا با کار ویدیوهای بعد انشاءالله کارهای اساسی اوتوکد براتون اجرا میکنیم که وقت از پروژه ها میباشه، همچنان دیزاین های مهندسی، طراحی نقشه ها و بعضی مسائل دیگه میباشه ما شما انشاءالله میرسیم. خب دوست عزیز، هم قسمی که میفهمین اوتوکد خودش یک پروگرام خیلی قدرتمند هست که ما با استفاده از پروگرام کارهای خیلی زیادی کنیم میتونیم، کارهای مهندسی که به درد ما میخوره. خب در این قسمت اپلیکیشن مینو یکی نیو که کدام صفحه نو باز میکنیم و شما کدام شیت سیت باز میکنیم که شیت سیت بعدا ان شاء الله روش گپ میزنیم. دیگه اوپن کدام فایل میخوایم باز بکنیم، مثلا اگر ما کدام فایل سیو شده یا نیمه کاره داشته باشیم یکی از درایو های کامپیوتر خود میتونیم دور رفته باز بکنیم تاش کار بکنیم. سیو هم خب سیو و سیو هست هم انشاءالله فهمیده میشه که ذخیره میکنیم ما همون فایل خود یا اون پروژه خود که سرش کار میکنیم. گپ میزنیم بالای ایمپورت، بالای اکسپورت. پیش که ما بالای ایمپورت گپ بزنیم بین بالای اکسپورت ما و شما صحبت بکنیم. ایمپورت یعنی که چیزی ما داخل اوتوکد خود وارد میکنیم، اکسپورت چیزی ما از اوتوکد چی میکنیم خارج میکنیم. خب پیش از او میایم اوپن میگیم اینجا صاحبا، یک دراوینگ خود باز میکنیم از هر قسمتی که موجود باشه ما میتونیم که باز بکنیم. شما ببینید که در این قسمت در روی صفحه دسکتاپ یک پروژه هست به نام هاوس پلان. این رو من انتخاب میکنم، بالا از قسمت میگیم اوپن. خب پروژه ما در روی صفحه ظاهر شد که میشه که روی از این ما و شما کار بکنیم. من بالای اپلیکیشن مینو از این قسمت ما داریم اکسپورت. پیش دیگه ایمپورت ما براتون بگویم، من اکسپورت میخوانم که ایمپورت برای ما آسان تر باشه. ما چطور میتونیم یک پروژه رو وقتی که در اوتوکد ترسیم میکنیم، دراوینگ میکنیم، او دراوینگش ختم میشه، چطور میتونیم که او را از اوتوکد استخراج بکنیم، یعنی خارج بکنیم، آماده بسازیم برای چاپ که ما او را چاپ بکنیم و در ساحه تطبیق بکنیم. اپلیکیشن مینو میایم بالای اکسپورت. بالای اکسپورت آمده کلیک نمیکنین، خواه ماوس خود میگیرین میین پی دی اف، یا اگر شما داشته باشین کدام فرمت های دیگه از این فرمت ها داشته باشین DWF یا DWFX یا 3DWF اگر داشته باشین میتونین با او استخراج بکنین. ما فعلا چون یارو نداریم و یا کارم نمیه، ما بالای پی دی اف بیشتر استفاده میشه که ما از پی دی اف استفاده میکنیم. بین بالای پی دی اف کلیک بکنین که بالای پی دی اف که کلیک کردین در اینجا دقت بکنین سیو از پی دی اف با عنوان پی دی اف ما را ذخیره میکنیم. اول مسیر ذخیرهش از این قسمت شما تعیین بکنین. مسیر ذخیرهش من دسکتاپ ما در روی صفحه دسکتاپ رو سیو میکنم که یک ذره پیدا کردنش برای من راحت تر باشه. دیگه در قسمت انتخاب میکنم نیم دادن برش یک نیم میتیم. مثلا من نیم میتم امی نام خود برش میتم، میگم این یک نام ما برش دادم. فرمتش پی دی اف است، پی دی اف است. دیگه در این قسمت یکی open in waiver when done داریم، یکی دیگه include plot stamp.
این دوتا رو کلیک نکنین فعلا. خب این رو کلیک میکنیم به خاطر که امی پروژه ما وقتی که پلات میشه میگیم برای ما یک پریویو بکن، میگم پی دی اف برای ما یک نشان بده، از اون خاطر این رو پریویو میکنیم. این قسمت چیزش کار نمیگیریم. از قسمت دیسپلی مین ویندو رو میگیریم، بالای این فلشک سلکت ویندو کلیک میکنیم. حالا که کلیک کردیم ببینید نوشته از سلکت specify first corner، میگه قسمت که میخوای در پلات بیایه یا به استخراج بیایه میگه سلکت کن. یک کلیک در اینجا میکنیم، ماوس خود حرکت میتیم، اینمی پروژه خود چقدر شما میخواین داخل پلات بیایه اون قدرش شما کلیک میکنیم. من میگم این قدرش تو پلات بیایه، درست است؟ کلیک میکنم من. خب من این کلیک کردم. حالا ببینید که در این قسمت کرن پیج است که اونمو صفحه که ما شما انتخاب کردیم اونمو هست که برای ما شما اونمو رو برای ما شما چی میکنه؟ استخراج میکنه. از این قسمت سیو کلیک بکنید. ببینید که در این قسمت شما ببینید که برای ما شما این تو یک پریویو میکنه. ببینید اما گزینه که من براتون گفته بودم پریویو، زوم بکنید ببینید که پروژه شما در کاغذ A4 خوب هم دو سایه براتون چی شده؟ پریویو ببخشید استخراج شده که شما در روی صفحه دسکتاپتان برین ببینید که یک به همین نام موجود است پروژه شما که میتونین شما چاپ بکنین، پرینت بکنین یا آدم پروژیکت منیجر تان بتین که ساحه رو چی کنن؟ تطبیق بکنن. خب این درس با تا این قسمت دیگه فهمیده شد انشاءالله. من در قسمت امپورت هم برعکس اکسپورت هست که ما شما اون قسمی که پروژه خود اکسپورت کردیم میتونیم هم پروژه خود امپورت بکنیم. ببینید کدام مختلف فرمت هست، کدام فرمت که میتونید شما انتخاب بکنین داشته باشین. وارد اتوکد کده میتونین که ما امو پی دی اف خود وارد میکنین. وقتی شما سر از کلیک کردین ماوس تون ببینید میگه select PDF underline، در روی صفحه می رایت کلیک میکنین، درست است؟ رایت کلیک. ببینید هر جایی که شما در هر قسمتی که داشته باشین نگاه پروژه به شکل PDF شما میتونید وارد بکنین. فعلا ما از امی که پیشتر به نام میرزا پلات کردیم PDF شد، اینمی رو میخوایم دوباره پس وارد اتوکد بسازیم. این رو انتخاب میکنیم، از قسمت میگیم که اوپن، درست است؟ اوپن بگین ایج یک بار براتون پریویو میشه، از قسمت میگیم اوکی. ببینیم که پروژه شما وارد صفحه اتوکد میشه. این پروژه شما وارد صفحه اتوکد شد. شما دوباره میتونین که کدام جایش تغییرات بیارین یا کدام رنگ منگش تبدیل بکنین یا هر تغییراتی که خواسته باشین بالای پروژه پی دی اف تان که وقتی وارد اتوکد کردین او را انجام داده میتونین. خب دوستان عزیز، این دو آپشن خیلی مهم که ما شما در این قسمت فهمیدیم دیگه، پابلش، پرینت، کلوز و کدام یارا دیگه زیاد سرش نمیپیچیم چون زیاد وقتگیر هستن، ساده هستن دیگه. اگر کدام مشکلی بود شما میتونید در قسمت کامل سوال بکنین که ما دوباره بر بگردیم روی از اون که هیچ مشکلی باقی نمانده. خب در آخرین آپشن این قسمت داریم آپشنز که ما شما بالا از کلیک بکنیم تمام دستورات اوتوکد یا تمام تنظیماتی که بالای اوتوکد اعمال کرده میتونیم در این قسمت برای ما شما ظاهر میشه. اولش فایلز است، دومش دیسپلی است، اوپن اند سیو است، دیگه پلات اند پابلش است، سیستم یوزر پرفرنس، درافتینگ، 3D مدلینگ، سلکشن، پروفایلز، آنلاین که ما شما میتونیم که اینا را دانه به دانه در قسمت خودش بخوانیم که آپشن در روی صفحه شما تایپ بکنین اوپی انتر کلیک بکنین آپشن براتون چه میشه؟ باز میشه که اوپی برات شارتکتش میباشه. و در این قسمت ما شما این قسمت فهمیده شد انشاءالله و همچنان به ادامه درس قبل خود که میپردازیم در این قسمت که ما شما چطور میتونیم از استفاده بکنیم. خب دوست عزیز،
در درس قبلی من براتون گفتم که اینی میله به نام مینوبار یاد میشه که پایینتر از او که عبارت از هوم انزت انوتیت پارامتریک ویو منیج اوتپوت به همین ترتیب تا بین 360 که شما میبینید به نام تایتل ریبون یاد میشه، به نام تایتل ریبون. و این منطقه که مختلف آیکنا سر از این ویژه غلطیدگی است دانه و دانه، این منطقه به نام ریبون یاد میشه. و این پایینی که میبینید دراو است، مودیفای است، انوتیشن است، لیر است، بلاک است، پروپرتیز است، گروپ است. این به نام تینل تایتل ریبون یاد میشه، به نام تینل تایتل ریبون. خب در کل اینجا صاحبا از این خطی که میبینید شما در پایین مینوبار تا این خط سفید که در پایین میبینید کلش به نام ریبون یاد میشه. اما این سه بخش تقسیم شده. خب یکی ریبون تایتل است، یکی ریبون تینل است که این منطقه است، یکی دیگه ریبون تینل تایتل است که عبارت از این منطقه گفته میشه که عبارت از دراپ، مودیفای، انوتیشن، لایر، بلاک و بعضی چیزهای دیگر اینجا شامل میباشه که تمام دراوینگ ما، تمام عناصر مهندسی که برای پروژه استفاده میشه در ریبون موجود است که در درس‌های بعدی انشاءالله مورد مطالعه قرار میدیم.